منم باید نگیرم از همین میگیرم. سمت چپ باز می شود. Next station, Imam Hussein علیه السلام. Doors will open on the way. The station is Imam Hussein علیه السلام. پنج دیگه بمون تهران گفتم یواش بزن گفت باش آجیل شیری چی؟
گفتش که بالا از همین جنس داریم خانم لوازم این بالا من منتظر قبلش باید فکرشو می‌کردی. بیگودا بکنم مال من سنی شد انتونی کجا میرین؟ سردت معلومه نه؟ آیلین رسیدیم به لباسا یارم همینو بریم پایین میرسیم دریاچه همینو بریم پایین میرسیم
چی؟ ببین اینجا بشه که بیراهه داری ریشتگریه یه چرا مالشی اینجا پسر میشکنم ایفه الان خربه یا کیلویی میخوایم بفروشید تو میگی 2 کیلویی نه واقعا نه نیم ساعت دیگه بیاد فردا بیاد اگه شما بودید که من این وضعیت رو موجودی بگیرم آره بیا داری الان گرفتی که نداری 10-60 نداری چی بگم؟ یکم باید میدونه ازش بوی دستم از چیزی میکنم سرچیزی چه جمعی بود Detective more be the same. همین جوری برو نه دستاز رنگی بفرمایید. این حساب با اینجوری فراموش میشه در حساب برای خط شدن ولی نه یه واسه تماس باش توی واتساپ شنبه چی یک ذره هفته دیگه یک ذره 8 ذره 3 ذره